درود به هنرجوی عزیز. قراره امروز با هم آموزش بافت این پترن بسیار زیبا رو داشته باشیم که بافت ما از 28 رج تشکیل شده و 28 رج به 28 رج این بافت ما تکرار میشه و تعداد دونه‌ای که باید براش در نظر بگیرید باید مضربی از 19 باشه، یعنی 19 تا 19 تا و 2 تا دونه هم برای ابتدا و انتهای کار که برای حاشیه هستش. بافت ما با نقشه هست، یعنی به همراه نقشه خوانی. من رج‌های پشت کار هم چون باید کار روش انجام بشه گذاشتم، یه توضیح اولیه هم در موردش بهتون میدم و بعد بافت رو با هم شروع میکنیم. من گشال گردن هم دارم به این شکل میبافم که در ادامه کار بهتون نشون میدم. خب ببینید، من اینجا یه توضیحی روی یه موبایل دیگه بهتون بدم. این که خطوط افقی یعنی این به این شکل، یعنی از راست به چپ میشه دونه رو، این ژوته هست و اینها که به صورت عمودیه یعنی به زیر، این فلش یعنی 3 تا 1، این هم دوباره یعنی به زیر، بعد این دایره تو خالی یعنی ژوته و این هم که 2 تا رومون هستش. و باز خواستم حالا یه چیزی بهتون اینجا نشون بدم. در رج‌های زوج ما باید ببینید، ما الان در رج فرد از راست به چپ ما نقشه رو میخونیم. در رج‌های زوج ما باید از چپ به راست بخونیم و اینجا اگر 2 تا رو نشون داده یعنی باید 2 تا زیر ببافین، برعکس میشه. اینجا اگر اینجا به صورت عمودی یعنی به زیر ببافید یعنی به رو باید ببافید و این 2 تا دونه رو یعنی به زیر. دوباره من اینجا بهتون نشون بدم. اینا رو که کامل براتون توضیح میدم. پیچ ها هم که یعنی باید دونمون رو پیچ بدیم. حالا اگر در رج فرد اینا به زیر پیچ میخوره، در پشت کار به رو پیچ میخوره. ببینید الان دوباره ما بخوایم این بذارید باز نور بیشتر چیز بشه، ما برای اینکه بخوایم رج 3 رو ببافیم باید از راست به چپ بخونیم، اما در پشت کار که رج زوجمون هست باید از چپ به راست بخونیم و دونه ها برعکس میشه، یعنی این 2 تا رو 2 تا زیر، اینجا پیچمون به روه، رو یعنی زیر، این خطوط عمودی که به زیره یعنی به رو باید بافته بشه، این رو که ژوتمون اینجاست به زیر، این هم که باید پیچمونه به رو بافته میشه و این 2 تا رو یعنی به زیر. باز من دارم توضیح میدم، باز این رو بهتون تاکید میکنم، اما باز اگر احساس کردید که گیج میشید و متوجه نمیشید، با توضیح که من دارم میدم و پترن رو که دارم اجرا میکنم میتونید به راحتی ببافید. ولی برای اون عزیزانی که نقشه خوانی رو درست میتونن انجام بدن، من به همراه نقشه هم توضیح میدم و نقشه رو میذارم. خب ببینید، من دارم با همین پترن یه شال گردن میبافم. منتها احساس کردم که شاید تو دوربین این مشکی بودن اونقدر خودش رو نشون نده، پترن رو من یه شکل دیگه یعنی با رنگ دیگه بهتون نشون میدم. ببینید خیلی پترن جذابیه، باش همه کار میتونید بکنید. کلاه ببافید، شال ببافید، حتی بلوز میتونید ببافید. فقط تعداد دونه هایی رو که باید براش در نظر بگیرید باید مضربی از 19 باشه، یعنی باید تعداد پترنتون 19 تا 19 تا پیش برید. ببینید الان من 3 بار اومدم این پترن رو اجرا کردم، میبینید 3 بار و اومدم ما بین هر 19 تا یه مارکر گذاشتم که پترنم رو بدونم، تعدادش رو داشته باشم و 2 تا دونه هم برای ابتدا و انتهای کارم در نظر گرفتم که برای دونه حاشیه هستش. از کانوایی هم که استفاده کردم کارتوپای بیبی وان هستش و به این زیبایی این پترن رو اجرا کردم. حالا من در سایز کوچیکتر یعنی یه بار این پترن رو اجرا میکنم و 19 تا دونه سر انداختم، 2 تا دونه برای ابتدا و انتهای کار اضافه تر که حاشیه. من یک رج کامل دونه ها رو به رو بافتم، اومدم این قسمت. در رج 1 به ما داره میگه که خطوط افقی یعنی به صورت دونه رو باید بافته بشه و خطوط عمودی که از بالا به پایین هستش یعنی به زیر بافته بشه
و دایره تو خالی یعنی ژوته و اون فلشی که در رج 1 دارید میبینید یعنی 3 تا 1. پس میام دونه حاشیه رو بر میدارم و 2 تا دونه به رو میبافم. حالا 1 ژوته میندازم و 6 تا دونه به زیر میبافم. 2 3 4 5 و 6. حالا 3 تا 1 داریم. گفتم فلشه یعنی 3 تا 1. ببینید جهت دونه من الان به این شکله، یعنی میلم هدایت میشه سمت چپ. نباید اینجوری باشه. این 2 تا دونه رو به این شکل میگیرم، جهت دونه رو تغییر میدم. دوباره ببینید الان میلم هدایت میشه سمت راست. دوباره این 2 تا دونه رو به این شکل، ببینید به این شکل میارم روی میل سمت راست. دوباره این 2 تا دونه رو به این شکل میگیرم سمت چپ. حالا 3 تا دونه رو که البته این دونه من میلم باید بده هدایت بشه سمت چپ، به این شکل میگیرم و 3 تا 1 رو انجام میدم به این شکل. دوباره 6 تا دونه به زیر میبافم. 2 3 4 5 و 6. حالا 1 ژوته میندازم، 2 تا دونه به رو بافته میشه. 1 2 و این هم که دونه حاشیه. در رج‌های پشت کار که رج‌های زوج میشه، یعنی الان ما رج 2 رو میخوایم شروع بکنیم، باز ما باید تکنیک انجام بدیم. پس در رج‌های فرد و رج‌های زوج ما باید کار انجام بدیم. در رج‌های زوج جهت دونه هایی که میبینید، یعنی اگر به صورت افقی یعنی باید به زیر ببافید، یعنی به جای اینکه به رو ببافید به زیر، و جاهایی که به زیر نشون داده رو نقشه یعنی باید به رو بافته بشه. پس در اینجا من الان دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه باید به زیر ببافم، در صورتی که تو نقشه میگه به رو بباف. پس جهت دونه ها در رج‌های زوج فرق میکنه روی نقشه. حالا این ژوته هم به رو بافته میشه، کل دونه ها به رو بافته میشه تا بهتون بگم. پس به این شکل کل دونه ها به رو. من نقشه رو گذاشتم رو رج زوج هم به همین شکل گذاشتم. ممکنه یه مقداری اولش گیج کننده باشه ولی بذارید چشتون عادت بکنه، وگرنه من که دارم پترن رو توضیح میدم میتونید از رو دستم ببافید. ژوته هم که اینجا به رو بافتیم، حالا 2 تا دونه به زیر داریم و این هم که دونه حاشیه. این از رج 2. در رج 3 دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو میبافم. حالا دونه زیرم رو باید بهش پیچ بدم، یعنی به جای اینکه به این شکل ببافم باید به این حالت برش گردونم و پیچش بدم، به این شکل پیچ بدم. حالا 1 ژوته میندازم و 5 تا دونه به زیر. 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر میبافم. حالا باید فلش 3 تا 1 دوباره 3 تا 1 دوباره. ببینید جهت هم این شکلیه دیگه. این 2 تا دونم میام به این شکل میگیرم، هدایتشون میکنم به سمت چپ به این شکل. دوباره به این حالت میارم سر میل راست، میارم به این شکل روی میل چپ و 3 تا 1. دوباره 5 تا دونه به زیر. 1 2 3 4 و 5 تا دونه به زیر که بافتم. حالا 1 ژوته میندازم، دونه زیرم رو باید پیچ بدم. ببینید به این شکل میگیرم و پیچ میدم. حالا دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. این از رج 3. در رج 4 دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به زیر میبافم. حالا
بعد از بافت 2 تا دونه زیر باید دونه روم رو پیچ بدم. ببینید باید دونه رو به این شکل ببافم دیگه، به این حالت نمی بافم. میام پشتش رو میگیرم. ببینید به جای اینکه این قسمت جلو رو ببافم، قسمت پشتش رو میگیرم و به این شکل میبافم که این حالت پیچ میده. حالا این ژوته رو به زیر میبافم و حالا 11 تا به رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. حالا این ژوته به زیر بافته میشه. دوباره این دونه روم رو باید پیچ بدم. به این شکل نمی بافمش، میرم پشت رو میگیرم و به این حالت میبافم. دوباره 2 تا دونه به زیر و این دونه حاشیه. این هم از رجه 4 ما. خب در رجه 5 دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو میبافم. دوباره باید این دونه زیرم رو پیچ بدم، پس به این شکل میگیرم و دونه رو پیچش میدم. حالا یه دونه به رو میبافم، یک ژوته و حالا 4 تا دونه به زیر. 1 2 3 و 4. دوباره 3 تا یکی دارم، میام 2 تا دونه رو به این شکل میگیرم، جهتش رو تغییر میدم. حالا به این حالت میگیرم، میارم سر میل و 3 تا یکی. دوباره 1 2 3 4 تا دونه به زیر، یک ژوته، یه دونه به رو میبافم و حالا این دونه رو پیچش میدم به زیر و حالا 2 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. به این شکل میرسیم رجه 6. در رجه 6 میام دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به زیر میبافم. حالا این دونه رو باید پیچ بدم، پس به این شکل نمیبافم، میام پشت رو میگیرم و میبافم. دونه پیچ رو که بافتم، حالا یه دونه به زیر و حالا 11 تا به رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. حالا یه دونه به زیر، حالا دونه رو پیچش میدم، باز به این شکل میگیرم و حالا 2 تا دونه به زیر و این هم که دونه حاشیه. این هم از رجه 6. خب در رجه 7 دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو میبافم. حالا باید دوباره دونه زیرم رو پیچ بدم، پس به این شکل. ببینید باید اینطوری ببافم دیگه، میام به این شکل میگیرم و به این حالت دونه زیر رو میبافم. بعد از بافت دونه زیر حالا یه دونه به رو میبافم، دوباره این دونه زیر رو به این شکل میگیرم و پیچ میدم. حالا یک ژوته میزنم و 1 2 3 تا دونه به زیر. دوباره میرسم به این 3 تا، باید 3 تا یکی بکنم. میام 2 تا به این شکل میگیرم، به این حالت جهتش رو تغییر میدم. دوباره میام به این شکل، میارم سر میل و 3 تا یکیم رو به این حالت انجام میدم. حالا میام دوباره 1 2 3 تا دونه به زیر، یک ژوته، این دونه به زیر رو به این شکل میگیرم و پیچ میدم، یه دونه به رو، دوباره این دونه زیر رو به این شکل میگیرم و پیچ میدم و 2 تا دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. ببینید کار به این حالت در میاد. در رجه 8 میام دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به زیر میبافم. دوباره این دونه رو باید پیچش بدم، پس به این شکل از پشت به این حالت دونه رو میبافم و پیچ میدم. حالا یه دونه به زیر میبافم و دوباره این دونه رو باید به این شکل بگیرم و پیچش بدم. حالا این ژوته به زیر بافته میشه.
7 دونه به رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. حالا میام بعد از 7 دونه به رو این یه دونه به زیر بافته میشه. دوباره میام این دونه یه رو پیچش میدم، به این شکل میبافم. دوباره یه دونه به زیر، دوباره میام این دونه رو به این شکل میگیرم و پیچش میدم. دوباره 2 تا دونه به زیر و این دونه حاشیه به این شکل. درجه 9 دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو میبافم. حالا دوباره پیچ دارم، دونه زیر رو به این شکل میگیرم به این حالت و پیچش میدم. دوباره یه دونه به رو میبافم، دوباره دونه زیر رو به این شکل میگیرم و پیچش میدم. دوباره یه دونه رو میبافم، یک ژوته، این بار 2 تا دونه به زیر میبافم. دوباره میرسم به این 3 تا یکی شدن، 2 تا دونه رو به این شکل میگیرم، به این حالت میارم سر میل، دوباره به این حالت میگیرم به این شکل و این 3 تا رو با هم یکی میکنم. ببینید وقتی این کار رو انجام میدیم 3 تا یکیمون رو، ببینید چه مرتب به این شکل در میاد. حالا میام 2 تا دونه به زیر میبافم، یک ژوته، یه دونه به رو، دونه زیر رو به این شکل میگیرم و پیچ میدم. دوباره یه دونه به رو، دونه زیر رو میگیرم به این شکل و پیچ میدم و 2 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. کار به این شکل میشه. دوباره در رج پشت کار که رج 10مون هست، دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به زیر میبافم. حالا باید پیچ بدم، دونه رو پیچ، پشت رو میبافم به این شکل، پیچش میدم، یه دونه به زیر، دوباره دونه رو به این شکل پیچش میدم، یه دونه به زیر و این بار 7 دونه به رو، ژوت هم به رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7 دونه به رو، دوباره یه دونه به زیر، میام یه پیچ میدم دونه روم رو، دوباره یه دونه به زیر، یه دونه پیچ میدم دونه رو و حالا 2 تا دونه به زیر و این هم که دونه حاشیه به این حالت. در رج 11 دوباره دونه حاشیه رو بر میدارم، یه دونه به رو، 2 تا به رو، دوباره باید پیچ بدم به این شکل، یه دونه به زیر، یه رو، دوباره باید پیچ بدم دونه زیر رو، یه رو، دوباره این دونه رو هم باید پیچ بدم به این شکل. دوباره میام یک ژوته میندازم، یک دونه به زیر میبافم و دوباره 3 تا یکی داریم، 2 تا رو به این شکل میگیرم میارم به این حالت، دوباره به این شکل میارم اینجا و 3 تا یکیم رو انجام میدم. یه دونه به زیر، یک ژوته و دوباره پیچ، یه دونه به رو، پیچ 2، یه دونه به رو، پیچ 3، 2 تا به رو و دونه حاشیه به این شکل. در رج پشت کار دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به زیر میبافم. حالا باید پیچ بدم، پس دونه روم رو به این شکل پیچ میدم، یه دونه به زیر، دوباره باید پیچ بدم، یه دونه به زیر، دوباره باید پیچ بدم به این شکل. بعد از بافت پیچ دوباره میام اینجا این دونه ژوته رو به زیر میبافم، 1 2 3 تا دونه به رو، دوباره به زیر و بعد از بافت این یه دونه به زیر دوباره میام پیچ رو شروع میکنم، 1 یه دونه به زیر، 2 پیچ، یه دونه به زیر، 3 تا پیچ و حالا 2 تا دونه به زیر و این هم دونه حاشیه و کار در رج 12 به این شکل میشه. خب در رج 13 دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو میبافم، دوباره ببینید این قسمت زیر، این قسمت زیر، این قسمت زیر باید پیچ بخوره، پس به این شکل میگیرم، یه دونه به زیر پیچ، یه رو،
دوباره یه دونه به زیر پیچ، یه رو، یه دونه به زیر پیچ و یه رو. و حالا باید اینجا یک ژوته بندازم و 3 تا یکی باز دوباره به این شکل میگیرم، میارم سر میل، دوباره 2 تا رو میگیرم، دوباره به این شکل و 3 تا یکیم رو انجام میدم. یک ژوته میندازم، حالا یه دونه به رو، دوباره میام به این شکل، زیر، رو، زیر پیچ، رو، دوباره زیر پیچ طبق نقشه، 2 تا رو و این هم دونه حاشیه به این شکل. رج پشت کار دونه حاشیه رو بر میدارم، دوباره 2 تا دونه به زیر میبافم، رو به این شکل از پشت میگیرم، میبافم، یه دونه به زیر، دوباره رو از پشت میگیرم، میبافم، یه دونه به زیر، دوباره رو پیچ میدم، به این شکل میبافم. حالا یه دونه به زیر، میام اینجا، یه دونه به رو، حالا این 3 تا یکی که ما این پشت کردیم، این دونه رو میام به زیر میبافم، دوباره ژوته به رو، دوباره این قسمت به زیر. پس این قسمت میام بعد از بافت این رو که پیچ دادم، یه زیر، یه رو، یه زیر میشه، دوباره پیچ رو به این شکل، یه زیر، پیچ رو، یه زیر، پیچ رو و 2 تا دونه به زیر و این هم که دونه حاشیه به این شکل. در رج 15 دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو میبافم، یک ژوته میندازم. حالا این خطی که میبینید مبرب هست و به سمت چپ هست، یعنی دونه هم باید میلم هدایت بشه به سمت چپ و یکی بکنم. پس این که جهتش درسته، این دونه رو به این شکل میگیرم، میارم سر میل و این 2 تا رو با هم یکی میکنم، میرسم به پیچم. پس میام دونه زیر، یه پیچ، یه رو، یه پیچ، یه پیچ، یه رو، دوباره یه پیچ، یه رو، یه پیچ، یه رو، دوباره یه پیچ، یه رو، یه پیچ. حالا باید 2 تا یکی انجام بدم، میلم باید هدایت بشه سمت راست. این جهت دونم درسته اما این نه، پس جهت دونم رو تغییر میدم و 2 تا یکی میلم هدایت بشه سمت راست به این شکل و بعدش یک ژوته میندازم. حالا 2 تا دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. رج پشت کار میام دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به زیر میبافم، حالا 2 تا دونه به رو میبافم، میرسم به پیچ. پس شروع میکنم به بافت پیچم. این یه دونه پیچ، یه زیر، دومی یه زیر، سومی یه زیر، چهارمی یه زیر، پنجمی یه زیر و این هم ششمی به زیر. حالا میام 2 تا دونه به رو میبافم، 2 تا دونه به زیر میبافم و این هم که دونه حاشیه به این شکل. در رج 17 دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو. حالا اینجا بعد از بافت 2 تا دونه به رو، یه دونه به زیر، حالا یک ژوته میبافم. حالا باید 2 تا یکی میلم هدایت بشه سمت راست که میشه، سمت چپ که میشه. 2 تا یکی رو که انجام دادم، حالا میام یه دونه به رو میبافم. حالا باید پیچا رو بدم،
این الان یه پیچ، دو پیچ، سه پیچ و 4 پیچ. یه دونه به رو. حالا باید دوتا یکی انجام بدم. این دوتا رو به این شکل میگیرم، به این حالت دوتا یکیم رو انجام میدم. حالا یک ژوته، یه دونه به زیر و دوتا دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. به این شکل. رنگ 18 دونه حاشیه رو برمیدارم، دوتا دونه به زیر، حالا 3 تا دونه به رو. پس این ژوته هم به رو بافته میشه و این هم که به رو، یه دونه به زیر. حالا باید 4 تا پیچ بدم روامو. 1، یه دونه به زیر، 2، یه دونه به زیر، 3، یه دونه به زیر و 4 پیچ، یه دونه به زیر. حالا 3 تا دونه به رو، ژوتم هم به رو، این هم به رو و 2 تا دونه به زیر و این هم که دونه حاشیه. درجه 19 دونه حاشیه رو برمیدارم، 2 تا دونه به رو میبافم و 2 تا دونه به زیر. یک ژوته. حالا باید 2 تا یکی بکنم. میلم هدایت بشه سمت چپ. این دونه زیر جهتش درسته، دونه رو هم جهتش رو به این شکل و حالا 2 تا یکیم رو انجام میدم. حالا میام باز دوباره باید 4 تا پیچ به زیر، این یه پیچ به رو، 2 پیچ به رو، 3 پیچ به رو و این هم 4مین پیچ. دوباره باید 2 تا یکی بکنم. میلم باید هدایت بشه سمت راست. پس این جهتش درسته، این رو به این شکل میذارم و 2 تا یکیم رو انجام میدم. بعد از بافت 2 تا یکی یک ژوته میندازم. حالا 2 تا دونه به زیر میبافم. 1، 2، 2 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. به این شکل. رنج پشت کار دونه حاشیه رو برمیدارم، 2 تا دونه به زیر میبافم. حالا باید 4 تا دونه به رو ببافم. پس 1، 2 دونه ژوتم به رو، 3 و 4. حالا پیچ داریم. این رو پیچ میدم. یه پیچ، یه زیر، 2 پیچ، یه زیر، 3 پیچ، یه زیر و 4 پیچ. بعد از بافت 4 پیچ 4 تا رو دارم. 1، 2، 3 و 4. حالا 2 تا دونه به زیر و این هم دونه حاشیه. به این شکل. درجه 21 دونه حاشیه رو برمیدارم و 2 تا دونه به رو میبافم. 1 و 2. حالا میام 3 تا دونه به زیر. 1، 2 و 3. میام یک ژوته میندازم. دوباره 2 تا یکی دارم. میلم باید هدایت بشه سمت چپ که میشه. پس به این شکل 2 تا یکیم رو انجام میدم. یه دونه به رو، حالا یه پیچ به زیر، یه دونه به رو، یه پیچ به زیر، یه دونه به رو. حالا جهت این 2 تا دونه رو باید تغییر بدم. باید 2 تا یکی کنم. میلم هدایت بشه سمت راست. به این شکل 2 تا یکیم رو انجام میدم. حالا یک ژوته میندازم. 3 تا دونه به زیر و 2 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. به این شکل. درجه 22 دونه حاشیه رو برمیدارم و 2 تا دونه به زیر میبافم. 5 تا دونه به رو. 1، 2، 3، 4 و 5. یه دونه به زیر. حالا پیچ میدم.
2 تا پیچ باید بدیم. یه پیچ، یه دونه به زیر، یه پیچ و یه دونه به زیر. حالا میام 5 تا دونه به رو میبافم. 1 2 3 4 و 5. 2 تا دونه به زیر و این هم دونه حاشیه. به این شکل. درجه 23 دونه حاشیه رو بر میدارم و 2 تا دونه به رو میبافم. حالا 4 تا دونه به زیر. 1 2 3 و 4. 4 تا دونه زیر، یک ژوته، دوباره 2 تا یکی دارم. این جهت درسته، این جهت رو هم درستش میکنم و 2 تا یکیم رو انجام میدم. حالا 2 تا پیچ دارم. پس این پیچ اولم، یه دونه رو، این پیچ دومم. و دوباره بعد از بافت این پیچ باید 2 تا یکی بکنم. میلم هدایت بشه سمت راست، پس جهت زیر تغییر میکنه و 2 تا یکیم رو انجام میدم. حالا یک ژوته و 1 2 3 4 زیر و 2 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. به این شکل. رجع پشت کار دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به زیر و این بار 6 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 و 6. 2 پیچ دارم. این پیچ اول، یه دونه زیر، این پیچ دوم و بعد 6 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 و 6 و 2 تا دونه به زیر و این هم که دونه حاشیه. درجه 25 دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو میبافم و این بار 5 تا دونه به زیر. 1 2 3 4 و 5. بعد از بافت 5 تا زیر یک ژوته میندازم. دوباره باید 2 تا یکیم رو انجام بدم، جهت درست انجام میدم. یه دونه به رو. حالا دوباره 2 تا یکی، 2 تا یکیم باید به این شکل. میلم هدایت بشه سمت راست، پس جهت تغییر میکنه و 2 تا یکیم رو انجام میدم. یک ژوته و 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر، 2 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. به این شکل شد. رجع پشت کار دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به زیر میبافم و 7 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 6 و 7. پس ژوتم هم به رو بافته میشه. یه دونه به زیر، دوباره 7 تا به رو. 1 2 3 4 5 6 و 7. 2 تا دونه به زیر و این هم دونه به رو که دونه حاشیه هم هست. به این شکل. درجه 27 دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو میبافم. حالا باید 6 تا دونه به زیر ببافم. 1 2 3 4 5 و 6. یک ژوته میندازم. حالا باید 3 تا یکی کنم. 3 تا یکی رو باید به صورت عادی بکنم. منتها تمام جهت دونه ها باید به یه شکل باشه که میلم هدایت بشه سمت چپ. پس این دونه جهتش درسته، میام دونه رو جهتش رو تغییر میدم. یه 3 تا یکی ساده به این شکل انجام میدم. حالا میام یک ژوته میندازم و 6 تا دونه به زیر. 2 3 4 5 و 6. 2 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. به این شکل. رجع 28 که دیگه آخرین رجع ما میشه و دوباره تکرار، میام دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به زیر میبافم، بقیه دونه ها به رو بافته میشه. 1 2 3 4 5 6 7
8 9 10 11 12 این دونم در رفت 13 14 و 15. حالا این دوتا دونه به زیر و این هم دونه حاشیه به این شکل. دوباره این پترن از 1 شروع میشه و دوباره ادامه پیدا میکنه مثل این بافت. ببینید وقتی این پترن رو هم تموم بشه، بذارید از اینجا بهتون نشون بدم، وقتی این پترن تموم بشه دوباره از درجه 1 پترن بعدی شروع میشه. به همین ترتیب این بافت ما به همین شکل ادامه پیدا میکنه و بافت تکرار میشه.